دبیر کل ناتو که امروز از کارکردهای این سازمان گزارش می‌داد، می‌گوید که همپیمانان ناتو از آشفتگی‌های سیاسی در افغانستان نگران هستند. ما البته از آشفتگی های سیاسی که امروز در افغانستان می‌بینیم نگران هستیم. چند روز پیش هنگامی که توافقنامه صلح میان امریکا و طالبان امضا می‌شد، من در کابل بودم. برای اینکه این توافقنامه اجرایی شود، ما به یک حکومت متحد در افغانستان نیاز داریم. در همین حال آلیس ویلز، معاون وزارت خارجه امریکا در امور آسیای جنوبی و مرکزی، بر پایان دادن به بحران سیاسی در افغانستان تاکید می‌ورزد. همزمان با این، زلمه خلیلزاد نیز در یک رشته توییت هایش ادامه بحران سیاسی پس از مراسم دوگانه سوگند را به زیان اوضاع امنیتی کشور می داند. آقای غنی تقاضایش است که باید مبنای مشروعیت حکومت باید انتخابات باشد، در حالی که دکتر عبدالله تقاضایش است که در انتخابات تقلب صورت گرفته و مبنای حکومت جدید یک توافقنامه سیاسی جدید باید باشد. گفتگوها و مجالس همه مردانه است، کمتر میشه. بنان متضررین به ثباتی سیاسی در قدم اول زنان افغانستان هستند. آقای خلیلزاد نوشته است که بر بنیاد توافقنامه امریکا طالبان، زندانیان طالب باید هرچه زودتر رها شوند. وی از تعهد طالبان پس از رهایی از زندان به برنگشتن به میدانهای جنگ سخن زده است و نوشته است که نقض این کار روند صلح را تضعیف خواهد کرد. در همین حال نامزد وزیر دفاع ملی میگوید که طالبان پس از دوره کاهش خشونت ها نیز حمله هایشان را افزایش دادند. هیچ تغییر در کمی عملات دشمن نامده. ما امروز با تمام قوت های خود هدایت میتیم تا از حالت دفاعی با حالت دفاع فعال برن، که در دفاع فعال محدودیت هایی که در دفاع داشتن در دفاع فعال کمتر میشه. هرچند قرار بود مذاکرات میان افغانان 10 روز پیش آغاز شوند، اما ادامه اختلاف ها میان اشرف غنی و عبدالله این گفتگوها را به زمان ناروشنی به تاخیر انداخته است.